درود به همه دوستان عزیزم، امیدوارم حالتون خوب باشه. فتانه هستم، به کارگاه شمع‌سازی من خوش اومدین. شمعی که میخوام امروز بهتون آموزش بدم شمع کریسمس هست. کانال من رو سابسکرایب کنید و تا این ویدیو با من همراه باشید. دوستان، برای درست کردن شمع کریسمس از قالب سیلیکونی استفاده میکنم. این قالب سیلیکونی کاج هست. به این قالب‌های سیلیکونی که حجمش کمه و سایزش هم کوچیک‌تره بهش میگن مولد. یه سری از رنگ‌هایی که میخوام استفاده بکنم اینجا هستش که رنگ مایع، پارافین مایع برای تمیز کردن قالبمون، اسانس. میتونیم برای تزیین این شمع کریسمس از جار استفاده کنین. پارافینی که استفاده میکنم پارافین گیاهی هستش، سویا وکس میذارم به طریق بنماری که ذوب بشه. ابتدا برای شروع کار نخ فتیله رو داخل پارافین میندازم. پارافین ذوب شده. نخ فتیله آماده نگیرین، چون موقعی که میخواد بسوزه دود میکنه و خودتون درست کنین. نخ فتیله رو داخل پارافین ذوب شده بندازین و یه مقدار نگه دارین و بعد با دستمال کاغذی حتما این کار رو انجام بدین. مازاد پارافین رو بگیرین، بذارین تا خشک بشه. بعد از خشک شدن سوزن گلدوزی رو برمیدارین و یه سمت نخ فتیله رو داخل حفره سوزن میذارین و بعد از تمیز کردن قالب سیلیکونی با پارافین مایع سوزن رو قسمت وسطش رد میکنین که از این ور در میاد و این سمت سوزن که از وسطش رد شد و از قسمت پایین قالبتون در میارین و سوزن رو میکشین. این شد نحوه فتیله قرار دادن داخل قالب سیلیکونی. پارافین ذوب شده رو به مقدار خیلی کم میریزم داخل لیوان کاغذی و یه مقدار بهش رنگ سفید اضافه میکنم. میتونین از اسانس هم استفاده کنین. یکی 2 قطره اسانس وانیل میریزم، بعد خوب هم میزنم. کاجایی که به شکل 2 رنگ هست که قسمت بالاش حالت سفید داره و قسمت دوباره از قسمت نوکش حالت سبز داره تا پایین، این مدل کاج 2 رنگ هست. یک مقدار خیلی کم از این رنگ سفیدو، یعنی پارافین سفیدو میریزم داخلش و به این صورت حالت دورانی تا قسمت نوک، از نوکش تا قسمت مقداری پایین تر این رنگ سفید میاد. داریم خشک بشه، رنگ سفید ببنده. خوب نگاه کنین قسمت بدنش حالت سفید، رنگ سفید داره. بعد بقیه پارافین رو بر میداریم داخل همین رنگ سفید میریزم، اما به مقدار زیادتر. خوب هم میزنم. الان دیگه رنگ سبز رو میریزم داخلش. برای اینکه این رنگ سبزم یه مقدار خوش رنگتر در بیاد، زیاد روشن نشه، یه چند قطره رنگ مشکی هم بهش اضافه میکنم. این مقدار تیره تر در میاد. بدن قالب سیلیکونی رو یه مقدار چسب زدم. البته این قالب‌های سیلیکونی جنسشون خیلی خوبه و سریع جفت میشن، کیپ میشن، ولی به خاطر اینکه من محکم کاری رو انجام بدم یه مقدار چسب زدم که خوب حالت فیکس در بیاد. اینو من رنگاش رو ریختم، آماده کردم. میذارم یک کم از حرارت بیفته، داغ نمیریزم چون 2 رنگ دارم درست میکنم. میذارم این یک مقدار از حرارت بیفته. حالا آهسته داخل این میریزم، تکونی میدم بهش
قسمت بالاشم با نگهدارنده خوب نگه میدارم که خشک بشه. اینو میذاریم کنار تا خشک بشه. دوستان برای درخت کاج زمان و فرصت مناسبی بهش بدین، یعنی حدود 5-6 ساعت بهش وقت بدین تا کاملا خشک بشه، بعد از داخل قالب در بیارین. تو این فرصت ببینین من یه قالب سیلیکونی مولد دارم که سایزش کوچیکه و حجمش هم کمه. حالا داخل این هم من میخوام یه مقدار پارافین ذوب شده بریزم. شما میتونین هر کدوم که دوست دارین میتونین انتخاب کنین و به این صورت باید بهش فتیله بزنین. وسط این کار رو در نظر بگیرین و بعد از وسط این شکل قالبش ردش کنین و به سمت ابتدای قالب در بیارین. به این صورت میتونیم بهش، مثلا من الان اینجا یه درخت کاج رو در نظر گرفتم، یا مثلا این خونه، هر کدوم میخواین شما درست کنین به این شکل بهش نخ فتیلتون نصب کنین. الان من میخوام هم این کلاه و هم این بابا نوئل رو چون میخوام توش پارافین بریزم، پس از داخل اینم ردش میکنم و به این صورت ادامه دار میدم تا از این ور دیگه درش میارم. به این صورت بهش فتیله نصب میکنیم. اضافه فتیله رو میبرم. قبل از اینکه پارافین رو بریزم داخل این قالبم، وقتی که اینو میخوام بهتون بگم که نکته خیلی مهمیه، وقتی که شما پارافین رو بریزین، خب حالا موقع در آوردن چجوری باید درش بیارین؟ اینا که همه به هم وصله. ببینین بچه‌ها، این انتهای درخت کاجه، این قسمت بالای درخت کاجه، یعنی فتیله باید از اینجا در بیاد. پس این قسمتش رو قیچی میکنم. قسمت کلاه، قسمت بالای کلاه رو من احتیاج دارم، پس این میشه اینجاشه، پس باید قیچی کنم. یعنی شما الان بخواین داخل اینا بخواین پارافین بریزین، راحت میتونین در بیارین. اینم قسمت بابا نوئل، قسمت بالاش من نیاز دارم، پس قسمت پایینش ما احتیاج نداریم چون فتیله باید از قسمت بالا باید بسوزه. این یکم میارم پایینتر که این قسمت بالاش در بیاد. حالا خیلی راحت میتونم پارافین داخل اینا بریزم. من ابتدا میخوام این جوراب رو درست کنم. برای درست کردن این جوراب یه قسمتش رو میخوام یه کوچولو سبز بریزم، قسمت بالاش رو میذارم اون سبز خشک بشه. میتونم برای درست کردن کلاه هم همین کار رو بکنم. یه قسمت کوچیکش رو سبز میریزم، دو رنگ در میاد. یا این قسمت که سر گوزن هست اونم به همین صورت قسمت یه کوچولوش رو سبز میریزم، میذارم خشک بشه، بعد یه رنگ دیگه میخوام بهش اضافه کنم. حالا یه مقدار از پارافین ذوب شده رو برمی‌دارم، توش رنگ قرمز میریزم، هم میزنم. چون خواستم اینا رو دو رنگ درست کنم، فقط این درخت کاج رو من سبز ریختم، بقیه ها رو میخوام دو رنگ درست کنم. حالا خیلی آهسته جاهای خالیش رو با قرمز پر میکنم. منتظر میمونم تا خشک بشه. خب دوستان، من اینا رو از داخلش در آوردم. این که بابا نوئل هست، این هم یه درخت کاج و این هم کلاه. حالا بقیه ها رو میخوام در بیارم. انتهاشو در میارم، ابتداشم که این قسمته قسمت خونه، انتهاشو میزنم ابتداش، و اینم آخری که سر گوزنه. به این صورت دو رنگ در اومده. حالا این شاتی که دارم به مقدار خیلی کم، حدود 2 سانت پارافین ذوب شده میریزم داخلش. البته قبل از اون فتیله‌ای که آماده کرده بودم به پای فتیله وصل کردم به وسیله چسب داغ. اینو میچسبونم به قسمت انتها، یعنی قسمت وسط شاتمون. بعد پارافین رو میریزم روش. قسمت سیبیل این بابا نوئل رو من با
رنگ اکریلیک و قلممو این قسمتش رو سفید کردم با قسمت این ابرو و اینکه قسمت های برجسته این اشکالمون داره که میتونیم با یه مقدار تربانتین رو ریختم روی این سطح کارم. خوب نگاه کنین با قلممو مقدار خیلی کم حدود چند قطره میریزم رو سطح کارم و بعد این پودر طلا رو میریزم روی این قسمت تربانتینم و بعد با انگشتم میذارم به قسمت انگشتم به هم دیگه یه حالت ساییدن و بعد نگاه کنین قسمت های برجسته کارمون رو ببینین روی خطوطش کاملا نقش و نگار طلایی روش میفته. الان مثلا اینو ببینین که من انجام دادم دوباره میخوام روش بندازم. ببینین الان مثلا قسمت کلاه رو من همین کارو کردم به این صورت یه دونه کشیدم روش. یه مقدار پارافین ذوب شده رو برداشتم داخلش رنگ سفید و اسانس وانیل ریختم به این ظرف شات هم که پای فتیله رو با چسب حرارتی چسبوندم. حالا نگاه کنید یه مقدار از اینو حدود 2 سانتی میریزم تا همین حد. اینو میذارم یکم خشک بشه و خودشو ببنده. حالا این درخت کاج یا همون درخت کریسمس رو که من داخل این قالب گذاشتم حدود 4-5 ساعت بهش وقت دادم. این خوش شده. حالا میخوام از داخل این قالب در بیارم. چسب نواری که زده بودم اونو برداشتم. اینو باید آهسته بکشم. ببینین میخواین 2 رنگ در بیاد همون تکنیکی رو انجام بدین که من اول فیلم توضیح دادم. حالا اضافه فتیله رو میزنم. یه مقدار پارافین سویا وکس رو ریختم داخلش دوباره ذوب کردم رنگ سفید بهش اضافه کردم. برای این جار دیگه نیاز به نصب فتیله ندارم چون این خودش دیگه درخت کاجمون خودش فتیله داره. فقط یه مقداری از این پارافین ذوب شده رنگ شده رو میریزم داخل این جار. همین مقدار کافیه. منتظر میمونم تا خشک بشه. دوستان این یه مقدار خشک شده. فقط ببینین توجه داشته باشین نذارین خیلی سفت بشه. یه مقدار نرم باشه ولی خشک شده باشه. حالا اینا رو به هر طریق که دوست دارین میتونین روش بذارین. یک مقدار کوچولو فشار میدین. اینم که تو داخل این ظرف ریختم. فقط دقت داشته باشین که زیاد سفت نشه. یعنی مقدار دست میزنین مقدار خیلی کم انگشتتون میره داخلش فرو میره. حالا اینم میذارم داخل این جارم. یک کوچولو فشار میدم. این گزینه خیلی مناسبیه برای هدیه دادن. اگه دوست داشته باشید یک مقدار خیلی کم این پودر طلا رو مابین 2 تا انگشت بگیرین و از بالا به این صورت روی درخت کریسمستون برسید. دوستان عزیزم آموزش امروز شم کریسمس به پایان رسید. امیدوارم که لذت برده باشید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. سوالم اگه داشتید کامنت کنید. ممنونم از همراهی شما. تا یه ویدیو آموزشی دیگه. خدا نگهدار.